یه چند وقتی بود که تا کتابامو میدیدم دوست داشتم برم داخل دنیای اونا زندگی کنم. تلاشمو هم کردم ولی خب موفقیت آمیز نبود. و بعد از کلی فکر که چه کنم چی کار کنم دیدم تنها کاری که از دستم برمیاد اینه که یکم از نظر ظاهری شبیهشون بشم. شاید حالم بهتر بشه یکم. و اینجا بود که این سربند جذاب و خوشگل رو خلق کردم. و وضعیت من تا چند روز این شکلی بود. بندازین ای سیاه‌چال. و خب خیلی هم خوشگل شده بود و راضی بودم از نتیجه. و اما اون نکته مثبتی که این طراحی و این سربند داره اینه که بچه‌ها فری سایزه و خیلیاتون میتونین از همین سایز استفاده کنیم. البته یک سری نکات هم در حین آموزش دادم که طبق سلیقه و طبق نیازتون بتونین سایزش رو تغییر بدین. لایک و کامنت یادتون نره وگرنه میندازمتون سیاه‌چال. خیلی خب بچه‌ها بریم ویدیو رو شروع کنیم. فقط اگه بافتین مثلا من زیاد جلوی ندین وگرنه میشین این رد میدین و خب بریم شروع کنیم. برای بافت این سربند من تقریباً از 150 گرم مروارید پلاستیکی سایز 8، تقریباً 100 عدد مروارید پلاستیکی سایز 2 و همچنین تقریباً 10 متر نخ پلی استر. برای شروع تقریباً 150 سان یا اندازه 2 دسته بازم نخ جدا کردم. بچه اینجا واسه اینکه ما راحت‌تر مهرامون رو اینا رو رد کنیم این دو سر نختون رو می‌بینیم. واسه اینکه این مثلا وقتی می‌کنین تو مهر باز و اینا نشه فندکتون رو بیارین و این دو سر شروع کار رو ابتدایی انتهایی رو یکم جمع کنین تا اینا به هم بپیوندن راحت تر بره داخل مهره. حالا داخل نختون 5 تا دونه مهره بندازین. به این شکل پنجمی رو بیارین سر نختون به این صورت و با سر دیگه نخ ببافین به این شکل. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد مهره کنین، دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بکشین. به این صورت ما بافت رو انجام دادیم و الان یک خونه 5 تایی داریم. این شروع کارمونه. از این به بعد قراره خونه‌های 4 تایی ببافیم. برای این کار 3 تا دونه مهره بردارین، یکیشو داخل این سر نختون، یکیشو داخل این سر نختون بندازین. به این شکل سومی رو بیارین بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل و با سر دیگه نخ ببافیم به این صورت که سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. به این صورت دو انتهای نخ رو همسر کنین و بعد بکشین. این همسر کردن رو واسه این انجام میدیم که الان نخمون جدیده و ثبات نداره. اگه این کارو نکنیم در ادامه یکی از سر نخمون کوتاه و یکی خیلی بلند میشه. به این صورت دومی خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین منوال، یعنی 3 تا دونه مهره برمیداریم، یکیش رو داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ و با سومی میبافیم این شکل و سومی رو برمیداریم میندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، به این شکل و با سر دیگه نخ میبافیم. همسر کنین و بعد بکشین. همسر کردن رو تا 2 تا خونه اول ادامه بدین. خونه بعد رو هم به همین منوال 3 تا دونه مهرتون رو برمیدارین، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ و با سومی میبافین. به این شکل خونه 4ممون هم که دوباره یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه‌ها روند بافت به همین شکله، به همین شکل ادامه بعد بدین و همین شکلی خونه‌های 4 تایی ببافین تا کجا؟ بچه‌ها برای اینجا باید سایز دور سرتون رو بگیرین، هر اندازه‌ای که در اومد تقسیم بر 2 کنین و تقریبا 3-4 سانتی ازش کم کنین، اون میشه طولی که قراره ببافین. الان مثلا اینجا دور سر من 60 سانتی بود تقریبا که تقسیم بر 2 که بشه میشه 30 و 3-4 سانت که ازش کم بکنیم میشه 27 سانت. پس الان من میرم ادامه میدم تا جای اینکه طول بافتم تقریبا 27 سانت بشه. خیلی خب بچه‌ها ببینید من بافتم رو ادامه دادم و الان 20 تا خونه 4 تایی رو بافتم به همون شکلی که بهتون گفتم چه شکلی باید درش بیارین. الان من تعداد
20 تا خونه 4 تایی رو بافتم. اینجا ما رسیدیم به همون قسمتی که بهتون گفتم، وسط پیشونیم. الان وسط پیشونیم، چیزی که باید وسط پیشونی باشه یک بافت 5 تاییه. برای این کار 4 تا دونه مهره بردارین و هر 4 تا رو بندازین داخل این نخ پایینتون. ببینید به این شکل 4می رو بیارین سر نخ و با سر دیگه نخ ببافین. میبینید اینجا این شروع کار بود، 20 تا خونه 4 تایی و این الان پیشونیه، وسط پیشونی هستیم و الان میخوایم هرچی اینجا بافتیم رو تا قبل از این خونه 5 تایی این ور هم ببافیم. الان به چه شکل باید شروع کنیم؟ به همون شکلی که این خونه‌های 4 تایی رو میبافتیم. یعنی چی؟ یعنی 3 تا دونه مهره بردارین، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ و با سومی ببافیم. به این شکل و همین شکلی بافت رو ادامه بدین. الان هر چقدر اونجا تعداد خونه 4 تاییتون بود این ور هم ادامه بدین. من الان ادامه میدم به بافت واسه اینکه این خونه 4 تاییم 20 تا دونه بشه. یه دونش رو الان بافتم، 19 تا دیگه دارم، میرم میبافم و هر جا که نخم کوتاه شد میام بهتون میگم که چیکار کنیم وقتی نختون کوتاه شد دیگه نمیتونین ادامه بدین. خیلی خب بچه‌ها، من اینجا ادامه دادم تا اینجا رو بافتم. اینجا نخ من کوتاه شده، من دیگه دارم اذیت میشم وقتی دارم میبافمش، واسه همین میخوام نخ جدید اضافه کنم. حالا چجوری اینجا چیکار کنیم با این نخمون؟ ببینید یکی اینجا تو این موقعیت نختون رو یه جا نگه دارین. خب وقتی با نخ پلی استر البته داریم کار میکنیم این کار رو انجام میدیم. یکی از سر نختون رو نگه داریم. من این سر نخ رو نگه میدارم. حالا اون یکی سر نخ رو میرسونم به روبروی اون یکی سر نخم. چطور؟ الان این که ثابته، این یکی رو از این مهره و این مهره رد میکنم تا در انتها برسه به روبروی اون نخ این نخمون و بتونیم گرهشون بزنیم. ببینید به این شکل. به این شکل و حالا این دو سر نخ رو 3 تا دونه گره محکم میزنیم. به این شکل. حالا که گره رو زدیم، حالا با ادامه نخمون چیکار کنیم بچه‌ها؟ اینجا میاین از یکم از انتهای این گرهتون دو سر نختون رو میچینین. نگاه کنین. اینقدرش رو مثلا میذارین و میچینین. حالا با اون اضافه چی کار کنیم؟ فندکتون رو بیاریم و حالا این دو سر باقی مونده رو باید با فندک بسوزونین تا اینکه گره باز نشه. ببینید به این شکل گرهمون اینجا اوکی شد و دیگه حالا این کارمون باز نمیشه. حالا در ادامه میخوایم بافت رو ادامه بدیم. اینجا همونجور که می‌بینین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا خونه 4 تاییم رو بافتم. من این برای 7 تا دونه خونه 4 تایی دیگه بعد ببافم و یه خونه 5 تایی که دقیقاً مثل این بر باشه. خب واسه همین من یک مقدار اندازه 150 سانت نخ جدا نکردم، یه مقدار کمتر جدا کردم و حالا میخوایم ادامه بدیم. فلسفه اضافه کردن نخ به این شکله که نخ رو به جای اضافه میکنین که قبل از اون نختون رو گره زدین یا حالا رد کردین. ما کجا بودیم؟ این شکلی این خونه رو بافتیم، این خونه آخر رو به این شکل و اینجا بودیم و نخمون رو اینجا اومدیم رد کردیم و گره زدیم و همه اینا. حالا اینجا فرض کنین این دقیقاً همون نخ قبلیتونه و شروع کنین خونه‌های 4 تاییتون رو بافتن. فقط قبل از اون این دو سر نخ رو با فندک بسوزونین تا
بتونین قشنگ مهره اضافه کنین و ادامه کار. من میرم ادامه بدم. خونه 20 رو که بافتم، خونه 4 تای 20 رو میام که بهتون بگم چجوری این قسمت رو به اتمام برسونیم. خیلی خب بچه ها، من 20 تا خونه 4 تایم رو بافتم همجور که میبینین. حالا با توجه به این سمت الان باید این خونه 5 تایی رو ببافیم که برای این کار 4 تا دونه مهرتون رو بیارین و بندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل 4می رو بیارین تو دستتون، سر نخ و با سر دیگه نخ ببافین. این صورت اینم از آخرین خونه این قسمت که یه خونه 5 تاییه. الان باید نخمون رو رد کنیم و گره بزنیم که بهتون یاد دادم. الان من اینجا این سر نخم رو ثابت نگه میدارم، اون یکی سر نخم رو میرسونم به روبروی این تا باش گره بزنم. از این مهره این مهره این مهره این مهره این نخم رو رد میکنم. خیلی خوب، به این شکل این یکی سر نخمون هم رسید به روبروی این یکی سر نخمون و الان 3 تا دونه گره محکم بزنیم. 1 خیلی خوب. حالا از انتهای کم بذارین و بچینین نختون رو. این مابقی نخ رو بسوزونین تا دیگه گرهتون باز نشه. به این شکل این قسمت از سربندمون بافتش به اتمام رسید که به این شکل همجور که میبینین این وسط پیشونیه و این دو طرف سر قرار میگیره. حالا بریم واسه ادامه کار و اتصال آویزها. خیلی خوب، در این مرحله از بافت میخوایم آویزهای این سربندمون رو متصل کنیم که الان ببینید به این شکل بافتتون رو جلوی خودتون قرار بدین. این اون قسمتی یه وسط پیشونیه و این هم این دور و برهاش. اینجا احتیاج داریم بچه‌ها به یک سوزن بیاریم. تقریبا 3 متر نخ. بچه‌ها کمتر از این جدا نکنیم، بیشتر خواستیم جدا کنیم ولی کمتر از این نه، چون اگه کمتر جدا کنین مجبور میشین نخ اضافه کنین، تمیزی کارتون گرفته میشه و واسه خودتون خوب نیست. حالا نختون رو سوزن کنین. ببینید به این شکل و حالا اینجا گره بزنین. این سوزنتون همین لبه کار باشه به این صورت و حالا این شکلی گره بزنین. یه 2 تا دونه گره محکم. به این شکل. حالا اون سر کوتاه نخ رو قیچی کنین، یکم از انتهاش بذارین به این شکل و بسوزونینش به این شکل. حالا اینجا چی کار کنین؟ حالا این که آماده شد بذارینش یه لحظه کنار. بچه‌ها اینو بذارین جلوتون، این بافتتون همون شکلی که بهتون گفتم و ببینید این رو روی پیشونیتون قرار بدین، اینو وسط پیشونیتون و اینم دو طرف سرتون بذارین این دوتا قسمت رو. و حالا ببینین که کدوم خونه از این خونه‌های 4 تایی میفته به گوشه خارجی چشمتون. خب اون میشه شروع آویزهاتونه کنین. واسه من 1 2 3 4 5 این خونه انتهاش میخوره به گوشه خارجی چشمم و الان من میخوام از اینجا شروع کنم. این خونه 5 تایی نکنین 1 2 3 4 5 این مهرش. خب این سوزنتون رو رد کنین از این مهره مورد نظرتون و حالا اینجا بازم باید یه کار دیگه کنین. سوزنتون رو رد کنین تا جایی که اون سر نختون که سوزن داخلش نیست کوتاه بشه به این شکل و حالا اینجا دوباره 3 تا دونه گره محکم بزنید.
و حالا این سر کوتاه نخ رو تقریبا از یکم از انتها قیچی کنیم و اضافیش رو فندک بزنیم. به این شکل میخوایم اینجا شروع کنیم آویزمون رو متصل کردن. اینجا من میخوام 3 تا دونه رشته آویز استفاده کنم، متصل کنم. این اولیشه که بلندترینم هست. به این شکل شروع میشه، این که بلندترین یکم کوتاه‌تر و بعد کوتاه‌تر. به این شکلی پلیتور میره عقب. در اول کار من این شکلی از این مهرهای کوچیکم استفاده میکنم و میندازم داخل نخم. بچه اگه دیدین این مهراتون از کار رد نمیشه، این شکلی نختون رو قیچی کنین، از سوزن جداش کنین در وهله اول و خب دوباره وقتی که باز کردین نخ رو از سوزنتون رد کنین و اینجا یکم این شکلی بذارین، گرهش نزنین چون گره باعث میشه یکم ضخیم‌تر شه و ممکنه مهراتون اگه خیلی ریز باشه مثل من رد نشه. الان نگاه کنین من مهرم رو میندازم، فقط دیگه به حواستون باشه این باز نشه از اون سر سوزنتون. نگاه کنین به این شکل، حواستون به این باشه که از سوزن نیاد بیرون. ببینید من اینجا به این صورت 12 تا دونه مهرهای کوچیکم رو انداختم و حالا شروع میکنم مهره بزرگم رو اضافه میکنم و یکی در میون. نگاه کنین یه بزرگ، یه کوچیک، یه بزرگ، یه کوچیک. به این شکل همین روال رو ادامه میدیم، یه بزرگ یه کوچیک تا جایی که طولی که دلتون میخواد داشته باشه. هر چقدر دلتون میخواد بلند باشه این آویز رو ادامه بدیم به همین منوال. خیلی خوب بچه، همینجور که می‌بینید من مهرام رو انداختم داخل نخ. الان مهرای بزرگم 21 دونه است که آخریش رو مهره کوچیک انداختم همین شکلی به ترتیب یکی در میون و الان میخوام این آویز رو دیگه، این آویز اولیه رو کارش رو به اتمام برسونم. برای اینکه تبدیل به یه آویز بشه بچه ببینین آخرین مهره من که الان اینجا مهره کوچیک من هست رو، این سوزنتون رو میبینین، نیاین از داخلش رد کنین، بیاین از کنارش رد شین برین داخل مهره بالاییش و نخ رو بیارین بیرون به این شکل. الان این حالت آویستو رو گرفت. کاری که الان باید بکنین اینه که این کل این نخ رو برسونین به اول این آویز، همین شکلی بیارین بالا تا برسین به اول این آویز. خیلی خب بچه ها، من اینجا همینجور که میبینین از اولین مهره این آویزم اومدم بیرون به این شکل. حالا بعد چیکار کنیم؟ حالا میخوایم دومین آویز رو متصل کنیم. برای این کار میخوام برسم به این مهره و از اینجا شروع کنم آویز دوم رو. برای اینکه برسیم به این مهره باید از این مهره و در نهایت همین مهره مورد نظر نختون رو رد کنیم. به این شکل. و حالا بچه اینجا این آویز قراره کوتاه‌تر از آویز کناریش باشه دیگه. حالا طولش به سلیقه خودتونه، این که چه شکلی بلند و کوتاه باشه. من الان میرم مهرایی که میخوام رو اضافه میکنم. من میخوام این یکی کوتاه‌تر از قبلی باشه و بعد میام بهتون میگم که چه شکلی اگه میخواین مثل من باشه اضافه کنید. اینم از آویز دوم. این 10 تا دونه مهره کوچیک، 2 تا دونه کمتر از اون آویز اول و اینجا هم 19 تا دونه مهره بزرگ به ترتیب تا اینکه انتها یه مهره کوچیک باشه. 2 تا دونه مهره بزرگ از آویز اول کمتر داره تا این شکلی کوتاه‌تر بشه. حالا میگم که طولاش سلیقه خودتونه دیگه، اصلا چیدمان مهره همه اینا بزنین رو پیشونیتون ببینین کدوم چه شکلی دوست دارین، اصلا هم اندازه باشه یا حالا هر جور که دلتون میخواد. حالا میخوایم اینو تبدیل به یه آویز کنیم. برای این کار سوزنتون رو بیارین، این مهره کوچیک آخر رو بزنین کنار و از کنارش برین داخل مهره بالایی به این صورت. به این شکل. و حالا این نخ رو از بین تمامی مهره رد کنیم، بیاین تا این بالا از اولین مهره آویز بیاین بیرون.
خیلی خب بچه من الان از این اولین مهره این آویز اومدم بیرون. حالا میخوایم بریم شروع کنیم آویز سوم رو. برای این کار باید این نختون رو برسونین به این مهره. برای این کار از این مهره و بعد این مهره مورد نظر نختون رو رد کنین. حالا اینجا چه شکلی من مهرامو میخوام اضافه کنم؟ به این شکل 8 تا دونه مهره کوچیک، 2 تا دونه کمتر از آویز قبلی و بعد 17 تا دونه مهره بزرگ که میشه بازم 2 تا دونه کمتر از آویز قبلی. و حالا واسه اینکه تبدیل بشه به آویز دیگه بلدین از کنار این آخری رد شین و برین داخل دومی و همین شکلی ادامه بدین تا مهره اول و بعد میام پیشتون تا ادامه کارو بریم. خیلی خب بچه‌ها به این شکل من از این مهره اول کارم اومدم بیرون، اول این ریسه و الان اینجا میخوام نخم رو گره بزنم و این قسمت رو به پایان برسونم. برای این کار این نگاه کنین بذارین ما الان اینجاییم دیگه، همین خونه کناری از این گوشه میخوایم استفاده کنیم و گره بزنیم. نگاه کنیم به این شکل. این رو وارد این گوشه میکنیم، بعد اینجا یه حلقه به وجود میاد، اینجا گره میزنیم با این حلقه. یه دونه. حالا دوباره این سر نخ رو از همین گوشه میدین داخل. به این شکل. بعد حالا از این گره به وجود اومده دوباره نختون رو رد میکنیم، میکشیم دوباره از همین گوشه رد میکنیم. به این شکل. حالا از این حلقه به وجود اومده دوباره اون یک سر نخم رو رد میکنم و گره. این شکلی 3 تا گره محکم بزنیم و حالا این نخ رو از انتها یکم بذارین و بچینین و بعد اضافیش رو بسوزونین تا دیگه باز نشه. حالا میخوایم بریم سراغ آویزای این قسمت. خیلی خب بچه‌ها الان میخوایم آویزای این سمت رو بس کنیم. برای این کار دوباره یه مقدار نخ جدا کنین، تقریبا 150 سانت. و حالا از کجا شروع کنیم؟ دوباره ببینید بچه‌ها همه این آویزا سلیقه‌ای‌ان، ولی اگه دقیقاً میخواین مثل من باشه مثل من اجرا کنین، من که نشونتون میدم. خب نگاه کنین ببینید آخرین آویزتون این آویز سومیه که وصل کردیم از همه کوتاه‌تره، از کجا اومده بیرون؟ نگاه کنین از این مهره، از این خونه. خب همین خونه این مهرش که الان آویز متصله نه این مهره. خب نختون رو رد کنین و حالا 3 تا دونه گره اینجا بزنید. حالا این سر کوتاه نختون رو قیچی کنین و حالا اضافیش رو بسوزونین تا باز نشه گره. حالا سر نختون رو بیارین و از توی سوزن ردش کنین. به این شکل. من اینجا گره دیگه نمیزنم چون مهرای من رد نمیشه ازش اگه گره بزنم و حالا همین رو شروع میکنم به کار. خب برای شروع بچه‌ها ما الان این حالتهای حلقه طور اینجا میخوایم تشکیل بدیم. 3 تا حلقه که اولی بزرگه، بعد کوچیک، بعد کوچیک‌تر که الان مهرا رو به ترتیب میندازم و حالا میام بهتون توضیح میدم که چه شکلیه. ببینید بچه‌ها من واسه شروع 3 تا دونه از این مهرهای ریزم انداختم. شما میتونید نندازین، من واسه یه زیبایی بیشترش انداختم و بعد اینجا 21 دونه مهره بزرگم انداختم و دوباره 3 تا دونه مهره ریزمو. خب حالا کجا میخوایم بریم؟ نگاه کنین
الان ما از کدوم خونه، از مهره کدوم خونه اومدیم بیرون؟ از این خونه. خب بشمارین: 1 2 3 4 5 6 7 8 9. این خونه نهم، این مهره این برش. نختون رو به این شکل. بچه بازم تعداد مهرا اینجا، فاصله شون، همه اینا سلیقه‌ایه و بذارین رو پیشونیتون اگه میخواین تغییر بدین و بر اساس اون عوضش کنین. حالا اینجا چی کار میکنیم؟ حالا میخوایم بریم حلقه دوم. برای این کار بعد نخمون رو برسونیم به این مهره. واسه این کار از این مهره و این مهره نختون رو رد کنیم. به این شکل. حالا من مهرهای این آویزم رو هم میندازم داخل نخم و بهتون توضیحاتش رو میدم. خیلی خوب بچه، اینم از آویز دوم که من دوباره واسه شروع 3 تا از این مهرهای کوچیکم انداختم و اینجا میخواستم کوتاه‌تر شه. من انتخابم 13 تا دونه مهره بود و بعد دوباره 3 تا مهره کوچیک. میبینین به این شکل. حالا میبینین این یکی کوچیک‌تره و داخل حلقه قبلی قرار گرفته. حالا به کجا وصلش کنیم این رو ببینید. اینجا که آویز اولیه رو شروع کردیم، این خونه نه، خونه بعدیش این مهره. اینم از حلقه دوم. میریم سراغ حلقه سوم. برای شروع حلقه سوم بر نخمون رو برسونیم به این مهره. واسه همین اینجوری نخمون رو از این مهره و در نهایت این مهره مورد نظر رد میکنیم. و حالا مهره‌امو اضافه میکنم و میام بهتون میگم که چه شکلیه. خیلی خوب، به این شکل. این حلقه سوم و آخرم رو هم اول شروعش 3 تا دونه از این مهرهای کوچیک و بعد 7 تا دونه مهره بزرگ و در انتها دوباره 3 تا دونه مهره کوچیک. و اینجا رو هم ببینید کجا رو وصلش کنیم. این حلقه دوم از این مهره اومده بیرون. این حلقه رو از همین خونه این مهره این بریش رد میکنیم و میکشیم. حالا این 3 تا حلقمون تشکیل شد به این شکل. حالا بعد نختون رو مهار کنیم چون کارمون اینجا به اتمام رسید. که برای این کار نختون رو از این گوشه، از همین گوشه که میخوایم گره بدیم رد میکنیم به این شکل. بعد حالا اینجا حلقه به وجود میاد، رد میکنین و میکشین تا گره بخوره. یه 3 تا دونه گره محکم بزنی. حالا سر نخ رو میبریم و میسوزونیم تا گره وا نشه. این سمت کارش تموم شد. هم آویزهای این شکلیش رو عوض کردیم، همین حلقه. حالا دقیقاً بچه‌ها برید اون سمت رو هم دقیقاً هر کاری که اینور کردیم انجام بدیم و بعد بیاین که بهتون بگم که چیکار کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من اون سمت رو هم بافتم و الان به این شکل شده. بچه‌ها کاری که الان می‌خوایم بکنیم اینه که خب یه کاری کنیم که این دور سرمون بسته شه دیگه، درسته؟ برای این کار از هر نخی میتونه استفاده کنین. نخ دستبند، روبان، هر نخی که قابلیت بسته شدن داشته باشه. من اینجا از روبان استفاده میکنم. خب و بچه ما این خونه‌های ابتدایی 5 تایی واسه همین کار هستن بافتیم. خب واسه اینکه نخ و اینامون رو بندازیم و بتونیم این سربندمون رو ببندیم. برای این کار یه سر از نختون یا حالا هر چیزی که دارین و از یکی از این خونه‌های 5 تایی سر کار رد میکنین. اون یکی رو هم همینطور رد میکنین به این شکل. میکنین اینجوری سرتون رو میکنین داخل این قسمت و بعد اینو پشت سرتون میبندین. خیلی خوب، اینم از این آموزش. بچه اگه از این آموزش لذت بردین خوشحال میشم با لایک و کامنتاتون بهم انرژی بدین تا با انرژی بیشتری واسهتون ویدیو بیشتری بذارم. و اگه از این آموزش لذت بردین بهتون پیشنهاد میدم این 2 مدل سربندمونم از دست ندین. مرسی که تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.